اصلا ازدواج هم در اسلام به خاطر شهوترانی نیست. من یک واقعیت بگویم، اگر سخت هم هست، میگه که از اون دروغی که حالا دیگر در اون مجامله و دیگر هست، از اون در اون حقیقت تلخ بهتر است. واقعیت حقیقت بگویم، هر انسانی که به خاطر شهوترانی ازدواج کردگی است در زندگی ناکام است. ناکامی چه از طرف زن یا از طرف فرزندو با وجود میآید. ازدواج اصلا در اسلام به خاطر فرزند است، فرزند صالح، از خود میراث خوب گذاشتن که در اون زیر خوب که محروم نشدن از این دنیا، در اونجا غریب نماندن، در اونجا بی کس و دیگر هیچ کس سراغت نکند، هیچ پیامی برایت نرود، هیچ ثوابی برایت نرود. به خاطر اینکه غریب نمانی و تنها نمانی و محروم نشوی، فرزندانی تربیت کرده داشته باشی. باید فرزندانی تربیت کرده است، مناسبت نیک با مادر اون فرزندا با وجود میاد. لبه بعضی تماسو نمیدونم چی از خلل در. الو، مرکز اسلامی است. آیا با سبب به اهمیتی مرد مدت 6 ماه طلاق به اهمیتی مرد نسبتی چیست؟ آیا با سبب به اهمیتی مرد مدت 6 ماه طلاق واقع میشه؟ و یعنی اگر که سلامت باشید، خدا خیر برکت خواهر عزیز، سلامت باشید. سوال فهم است. به سبب بی‌پروایی مرد 6 ماه زن طلاق می شود. در صورتی که اگر ماجرای مناقشه بزوری طرفین اگر باشد و سراغ نکند و برود، در این صورت درست. اما بی‌درک است، ولی نامعلوم است که اون بزور هست یا نیست. زندگی ادامه دادن زندگی رو میخواهد یا نمیخواهد، نامعلوم است. یا ادامه دادن زندگی رو میخواهد لیکن امکانیت تماس ندارد. یعنی چندین جانبه دارد این مسئله، یک طرف ندارد، 8 طرف دیگر دارد. با در نظر داشت این همه طرف‌هایش بعد خلاصه کردن ممکن است که مدت 6 ماهی که سراغ نکرد رفت، حالا این طلاق می شود یا نمی شود. ماجرا باشد، مناقشه باشد، بیزاری باشد، دیگر باشد، اگر که سراغ نکرد بلکه عمیق کردن در کار اینه که حالا وجود دارد یا ندارد، ولی ممکن امکانیت ندارد. برای همین حالا وقتی که شوهر می رود، حالا قرار شورای علما هست و در نظر داشتی وضعیت و یعنی تکنولوژی و تماس و کمیونیکاسیون حاضره، اگر 4 سال سراغ نکرد، تماس نگرفت، درکش نشد، میتواند رئیست فتوای مرکز اسلامی جمهوری تاجیکستان مراجعت کند، عریضه بنویسد و مرکز رئیست فتوا با اونا خط طلاق میدهد. یا در صورتی که میرود 6 ماه بی‌درک است، بینشون ماجرا هست، بیاید حالت رو بیان کند، اینا در بلانکه رسمی یعنی با امضا و با تمام دلایل شرعی خط طلاق میدهند. حالا حسن حالتایی که زنش رو زندگی کردن نمیخواهد، بالایی که زندگی کردن نمیخواهد، طلاقش هم نمیدهد. برای چی؟ به خاطر که خوب عذاب بکشد، رنج ببیند، خور شود، ذلیل شود. یعنی فکر میکند که اون زن خور و ذلیل میشه. نه، خودش رو خور و ذلیل میکند انسان. هر بدخواهی بدیه که میکند به دیگر به زنش نمیکند یا به شوهرش نمیکند، به خودش میکند. این رو باید خوب درک کنیم. باید این واقعیت است، این حقیقت است. این رو به چشم سر میلیون ها بار دیدیم و دیده ایستادیم، هر روز مشاهده میکنیم. تمام بدخواه بدبختی خودش رو میبیند، سراغش نمیکند و نه طلاقش میدهد. برای چی؟ برای که عذاب بدهد. او میتواند بیاد به رئیست فتوا مراجعت کند، حالت رو بیان کند که شوهر من نه سراغم میکند، نه تامینم میکند، نه پیشم میآید، حتی اگر پولم روون کند و خودش نیاید و یعنی اون معامله زن و شوهریش نکند، رئیست فتوا در اساس اون واقعیت و شاهدا و حتی که شاهدی رئیس محله خط طلاق میدهد و باید هم مراجعت کنم. برای کامیابی خود انسان باید دویم تلاش کند. حالتهای زیادی هست به رئیست فتوای ما مراجعت میشود که بعضی زنها رو میبرد میپرتوید، نه طلاقش میدهد، ولی خود زن گرفته است، اون رو دیگر طلاق نمیدهد، اون بیچاره سرسون سرگردان و میگه که چرا نمیدهد؟ خوب عذاب کشد، عذاب کشد، عذاب دنیا و آخرت رو تو میکشی. حالا جمله که من گفتم، من اسعد الناس، من اسعد الناس، کی از خوشبخت‌ترین انسان؟
همون انسان خوشبخت‌ترین انسانی است که خوشبختی دیگران رو میخواهد. خب دیگه که سوز نگرفتین که طبیعت رو موافق نامد که هیچ نشد که نشد، از بدنش نبودنش بهتر شد. خب طلاق برای همین هم هست که هر عمر عذاب نکشی خلاص بخری. باز یه طبیعت روی که موافق میاد دوام بدین زندگی رو، فرزندان رو تربیت کنید، زندگیتون پیش برود، لیکن رو عذاب ندید. حالا که نشد خب دیگه جوابش هم بده، بگو که پروردگارا شوهر من با من یعنی سازش نشده، نتوانستم دلش رو یا که زندگی خوبه با اون داشته باشم یا که اون با من زندگی خوبه نداشت، پروردگار یک همسر خوبه یک زنی خوبیش بده، یا که شوهر هم که باشه در این انصاف است. این است انصاف، این است عدل. که دعا که پروردگار همین زن با من موافق نیومد، خب دیگه هیچ سازش کرده نتوان، ساز نیومدی، پروردگار هم جوابش رو دادم، هم یک شوهر خوبی، مرد صالح، موافق، مطابق طبیعت‌های مناسب برایش نصیب روزی بگردان و فرزندانی نیک تا اینکه آسودگی دنیا و آخرت رو ببینن. وقتی که هر چی که برای دیگران میخواهی کو انا همون رو خودت میبینی.